دیابت داری و دنبال یه ترکیب گیاهی مؤثر و فوق‌العاده برای پایین آوردن قند خونت و افزایش ترشح انسولین تو بدنت هستی، این ویدیو رو اصلا از دست ندید. سلام عزیزم، به پیج خودت RVMT راز و معمای طبیعت خیلی خوش اومدی. متاسفانه امروزه دیابت مشکلیه که به خاطر چاقی و کم تحرکی و عوامل دیگه جامعه رو درگیر کرده. طبق آمار دانشگاه علوم پزشکی تهران 10% مردم بالای 20 سال دیابت دارن. یعنی بیشتر از 500 میلیون نفر تو دنیا و پیش بینی شده تا سال 2040 این آمار به 750 میلیون نفر برسه. تو ایران بین سالهای 1395 تا 1400 یعنی توی 5 سال 30% دیابت تو کشور افزایش پیدا کرده. دیابت زمانی اتفاق میفته که پانکراس یا همون لوزالمعده نمیتونه به اندازه کافی انسولین تولید کنه و بدن نمیتونه قند یا همون گلوکوز رو به داخل سلول‌ها جذب کنه و برای تولید انرژی ازشون استفاده کنه و این قندها تو خون انباشته میشن که اگه کنترل نشن عواقب و عوارض جدی دارن و میتونن به اندام‌ها و بافت‌های بدن آسیب بزنن. هورمون انسولین و گلوکاگون قند خون رو تنظیم میکنن. گلوکاگون وظیفه داره قند خون رو بالا ببره و انسولین وظیفه داره قند خون رو پایین بیاره. کسایی که دیابت دارن بدنشون یا اصلا انسولین تولید نمیکنه یا به اندازه کافی انسولین تولید نمیکنه که باعث میشه گلوکوز تو خونتون بمونه و به سلول ها نرسه. انباشته شدن مقدار زیادی قند تو خون میتونه به کلیه ها، خون، چشم ها، اعصاب و رگ های قلب آسیب بزنه و زخم ها خوب نشن. دیابت به 3 دسته نوع 1، نوع 2 و بارداری تقسیم میشه. تو دیابت نوع 1 سلول‌های بتای پانکراس یا همون لوزالمعده چون تخریب شدن بدن نمیتونه هورمون انسولین رو تولید کنه. این نوع دیابت بیشتر میتونه به خاطر بیماری خود ایمنی باشه که شخص مجبور حتما انسولین تزریق کنه. اما تو دیابت نوع 2 بدن انسولین تولید میکنه اما نسبت به انسولین واکنش درستی نمیده و انسولینی که تولید شده نمیتونه عملکرد طبیعی خودش رو انجام بده و قند خون رو کاهش بده. اگه دیابت نوع 2 درمان و کنترل نشه میتونه سلول‌های بتای پانکراس رو تخریب کنه و تولید انسولین رو متوقف کنه و شخص احساس تشنگی میکنه و دست و پاهاش بی‌حس و سوزن میشن. افسردگی، چاری دید و خوب نشدن زخم‌ها از علائم دیگه دیابت نوع 2 هستند. عواملی مثل ژنتیک، چاقی و کم تحرکی نقش مهمی توی ایجاد دیابت نوع 2 داره. نوع سوم دیابت زنانه یا دیابت بارداریه که یک خانم باردار بدون سابقه دیابت دچار سطح بالای قند خون میشه. مهمترین داروی ضد دیابت جهان متفورمین هیدروکلوراید. متفورمین اولین انتخاب برای دیابت نوع 2 چون اثر بخشی بهتر و قیمت و عوارض کمتری داره. اما اگه مدت طولانی از داروی متفورمین استفاده کنی این دارو میتونه ویتامین B12 رو تو بدنت کاهش بده. پس به مقدار بیشتری از این ویتامین نیاز داری. گلیبنکلاماید هم جزو داروهاییه که برای دیابت نوع 2 تجویز میشه. اگه مدت طولانی از گلیبنکلاماید استفاده کنی بدنتون مقاومتش نسبت به انسولین کم میشه. برای همین معمولا کنار متفورمین استفاده میشه چون ترکیب این دو دارو با هم باعث میشه لوزالمعده تحریک بشه تا انسولین بیشتری رو تولید کنه و سلول‌های بدن حساسیتشون نسبت به انسولین کمتر بشه. از اونجایی که داروهای شیمیایی عارضه دارن امروز خیلی از افراد داروهای گیاهی رو جایگزین داروهای شیمیایی میکنن. البته این کار باید زیر نظر پزشکتون باشه و خودسر کاری نکنید. امروز یه ترکیب یاد میگیریم که از 5 تا گیاه فوق‌العاده مؤثر برای دیابت درست شده. این ترکیب سرشار از ویتامین آ، B1، B2، B3، C، آهن و فسفر و ترشح انسولین رو تو بدن بالا میبره و قند خون رو کاهش میده. این ترکیب گیاهی عملکرد کبد و پانکراس یا همون لوزالمعده رو بهتر میکنه چون کبد رو پاکسازی و لوزالمعده رو فعال میکنه. این ترکیب خونت رو تصفیه میکنه و غلظت خون و تریگلیسیرید رو کاهش میده. اولین گیاهی که تو این ترکیب استفاده میشه کنگر فرنگیه که با اسم آرتیشا هم شناخته میشه. تحقیقات نشون داده که این گیاه خاصیت ضد دیابتی داره و میتونه به کنترل قند خون کمک کنه. کنگر فرنگی به خاطر فیبر بالایی که داره به حفظ سطح قند خون پایدار کمک و از نوسانش جلوگیری میکنه. کنگر فرنگی یا همون آرتیشو اینولین داره که از مهمترین مواد تو کاهش قند خونه و به ثابت موندن قند خون کمک میکنه. قرن‌هاست که توی طب سنتی برای کاهش قند خون و سلامت قلب و کبد از کنگر فرنگی استفاده میشه و تب گرم و نسبتاً خشکم داره.
و برای کنترل و تنظیم ترشحات صفرا تو کبد و عملکرد کبد عالیه. طبق تحقیقات دانشگاه علوم پزشکی اصفهان، عصاره کنگرفرنگی تاثیر قابل توجهی تو کاهش قند خون، لیپدها و لیوپروتئین‌ها تو موش‌های صحرایی دیابتی شده داره. تو پژوهشی که توسط دانشگاه‌های گیلان، جهرم و لامرت روی 40 سالمند به مدت 12 هفته انجام شد، به این نتیجه رسیدن که خوردن کنگرفرنگی همراه با تامینات هوازی به طور معناداری باعث کاهش قند خون و مقاومت به انسولین شده. تمرین هوازی توی این پژوهش شامل 8 دقیقه دویدن با شدت 75 تا 85% حداکثر ضربان قلب ذخیره تو جلسه اول بود. گیاه بعدی ترکیبمون گزن است. گزنه قند خون رو کاهش میده تا جایی که توی داروهای قند خون ازش استفاده میکنن. طبق تحقیقات عرق گزنه ترکیباتی داره که تو کنترل قند خون و بهتر شدن عملکرد قلب و عروق تو بیمارای مبتلا به دیابت نوع 2 موثره. این گیاه مثل انسولین عمل میکنه و قند خون رو تو کسایی که دیابت دارن کاهش میده. کنار داروهایی که پزشکتون تجویز کرده، گزنه میتونه به عنوان یه مکمل گیاهی خوب باشه. اگه هر روز 3 فنجون تو طول روز گزنه بخورین، قند خونتون رو میتونه کنترل کنه. گیاه سوم ترکیبمون شنبلیل است. تخم شنبلیله به عنوان یکی از مرسوم‌ترین داروهای گیاهی تو زمینه دیابت بوده و هست. شنبلیله طبیعت گرم و خشک داره و از مهمترین اثرات این گیاه کنترل قند خون تو افراد دیابتیکه، چون به خاطر فیبر بالایی که داره جذب مواد قندی مواد غذایی رو کاهش میده. تخم شنبلیله سرشار از فیبر محلوله که با کند کردن هضم و جذب کربوهیدرات‌ها به کاهش قند خون کمک میکنه. تخم شنبلیله با کاهش قند خون و بهبود تحمل گلوکوز میتونه خیلی از علائم متابولیک مربوط به دیابت نوع 1 و 2 رو بهتر کنه و کاهش بده. تخم شنبلیله به خاطر اینکه ترکیبات متعددی مثل اسیدآمینه‌ها رو داره، باعث تحریک تولید انسولین میشه و میتونه به کم کردن سطح قند خون ناشتا و غلظت کلسترول بد و تریگلیسیرید خون کمک کنه. طبق تحقیقات دانشگاه علوم پزشکی تبریز، کاهش FPS تو بیماران نشون داد که از تخم شنبلیله میشه به عنوان داروی گیاهی کمکی کنار سایر درمان‌ها برای کنترل بیماری دیابت استفاده کرد. FPS آزمایش قند خون ناشتا و برای اینکه بدونین دیابت دارین یا نه، FPS اولین آزمایشی که باید بدین. چهارمین گیاه ترکیبمون بوگناگه. گیاه بوگناگ رویش بیابونی و وحشی و طبیعت گرم و خشک داره. متخصصای طب سنتی معتقدن بوگناگ برای پاکسازی کبد و فعالیت‌های آنزیمی کبد خیلی خوبه. تجربه ثابت کرده که عرق بوگناگ اینولین داره و برای کنترل و تنظیم قند خون تو افراد دیابتی به خصوص دیابت نوع 2 موثره. اصلی‌ترین خواص بوگناگ درمان بیماری دیابته. بوگناگ سلول‌های لوزالمعده یا پانکراس رو فعال میکنه و با تحریک شدن سلول‌های لوزالمعده انسولین بیشتری تولید میکنن که نتیجهش اینه که سطح قند خون کاهش پیدا میکنه. پنجمین و آخرین گیاه ترکیبمون گیاه کاسنیه. کاسنی طبیعت سرد و تر داره و به خاطر اینکه مقدار زیادی انسولین طبیعی مثل ترکیباتی به نام فروکتانت خودش داره، اثر فوق‌العاده‌ای روی کسایی که قند خون و کلسترول دارن میذاره. گیاه کاسنی به خصوص ریشش ماده‌ای به نام اینولین داره. اینولین با تحریک تولید هورمون‌های کنترل کننده قند خون مثل انسولین نقش مهمی رو تو پیشگیری و کنترل دیابت داره. اینولینی که توی ریشه کاسنیه با جذب آروم کربوهیدرات‌ها سطح قند خون رو کنترل میکنه. ریشه کاسنی علاوه بر اینولین پروتئین آدیپونکتین طبیعی رو تو خودش داره که به تنظیم سطح گلوکوز و تجزیه اسیدهای چرب کمک میکنه. تحقیقات نشون داده که جایگزین کردن قندها با فیبر ریشه کاسنی به طور قابل توجهی قند خون رو کاهش میده و از بروز قند خون و دیابت جلوگیری میکنه. طبق مطالعات، عصاره گیاه کاسنی با برداشت زیادتر گلوکوز از خون قند خون رو کنترل میکنه. کاسنی عروق خونی و صفراوی کبد رو که مسدود یا نیمه مسدود شده رو باز میکنه و باعث میشه سلول‌های کبد اعمال طبیعی خودشون رو انجام بدن. برای تنظیم فعالیت‌های کبد خیلی خوبه و چون سلامتی کبد با تنظیم قند خون و ترشح انسولین مرتبطه، خوردن 1 استکان عرق کاسنی قبل از صبحونه بیشترین تاثیر رو میذاره. عرق این 5 تا گیاه رو با هم ترکیب کنه و روزی 3 وعده و هر وعده 1 فنجون بخور. لازمه یادآوری کنم که بدون مشورت با دکتر داروهای گیاهی
گیاهی رو مصرف نکن، چون ممکنه دکتر دارویی رو برات تجویز کرده باشه که با هم تداخل بخورن. داروهای گیاهی عوارض خیلی کمتری نسبت به داروهای شیمیایی دارن، اما خوردنشون به هیچ وجه زیاده روی نکن. خوردن این ترکیب برای خانم‌های باردار و شیرده هم خوب نیست. آرزو میکنم هر جا که هستی تنت سلامت باشه و هیچ وقت سر از دارو و دکتر در نیاری. از اینکه تا اینجا کنارم بودی و با لایک و کامنت و سابسکرایب ازم حمایت میکنی ازت ممنونم.